من با نقاشی زندگی میکنم، یعنی زندگی من در حقیقت نقاشیه و زندگی روزمرم جریان داره، خودش ادامه پیدا میکنه و معمولا خانمم اداره کننده زندگی عادیه. اگه نقاش نمیشدین دلتون خواست چی کار بشه؟ کشاورز. شما به عنوان یه هنرمند بزرگترین درگیریتون چیه؟ فقط با خودم کلنجار میرم که حسم رو روی بوم بیارم، فقط همین. چطور به اینجا رسیدید فکر میکنید؟ یک نوع درونگرایی و حس گرفتن از طبیعت مسیر کار منو تعیین کرده. کلید موفقیت کارمو من در رنگ، استفاده از رنگ و ایجاد نقطه تمرکز تو کارام میبینم. با نقاشی کشیدن اصولاً یه هنرمند تخلیه میشه یا یه لحظاتی رو برای خودش میسازه که آرامش پیدا کنه. برای من اینطوریه که وقتی نقاشی میکنم اون لحظه دیگه هیچ چیز رو نمیشنوم، نه میبینم، نه دقت میکنم، یعنی فقط تو حالت خلسه یا هم تو حالتی که فقط درونم میپردازم. و شبا هم که کار میکنم به همین دلیله که مزاحمتی زیاد وجود نداره. این آرامش رو میگم، من فقط با ساختن تابلو، فضاسازی تابلو این آرامش رو پیدا میکنم. وقتی یه سطح بزرگی رو رنگ میذارم حس اون لحظه دیگه به درگیری‌ها فکر نمی‌کنم، همه حواسم به کارمه. شما کتابی هم می‌خونید، رمان، شعر، ادبیات؟ فریدون مشیری رو خیلی دوست دارم و نیما و شاملو رو. تو عصر اینترنت و شبکه‌های اجتماعی نظرتون چیه راجع به این حادثه‌ای که داره رخ میده؟ به نظرم این اینترنت و اینا حس درونی آدم‌ها رو کور میکنه. یه کاری که به وسیله فتوشاپ انجام میشه شاید از نظر اصول خیلی درست باشه، کمپوزیشن درست، رنگ درست باشه، ولی حسی توش نیست. اون حسی که نقاش با دستش منتقل میکنه به تابلو، اون دو تابلو میمونه به نظر من. اون حس جاودانه میشه تو نقاشی تا با کامپیوتر، ولی ناگزیریم. مهمترین روز عمرتون که چه روزی بوده؟ خیلی سخته. مهمترین روزی که میتونم بگم زندگیم، یکی قبول شدن تو دانشگاه بود، برام خیلی مهم بود. یکی هم آشنایی با خانومم. ازدواجتون؟ بله. کجاها امیدوارید، کجاها ناامیدید؟ وقتی که فشار بیرون از خودم، فشار جامعه، فشار خانواده یا هر چیز دیگه به این وارد میشه، همیشه یه دفعه افسرده نمیشم. همیشه امیدوارم که یه اتفاقی میفته و این تو کارام هم هست. همیشه یه روزنی به نور هست. اصولا تو کارهای من تضاد رنگ و یا نور و تیرگی تو همه کارام وجود داره. آقای امدادیان اینجا نشسته. شما از آقای امدادیان یه سوال بکنید. سوال میکنم که خوشحالی یا نه؟ خوشحالی یا نه؟ هم خوشحالم هم غمگین. از چه غمگینی؟ از اینکه دور بر تو جامعه اتفاقاتی میفته که حس
ناراحتی میده به من، از رفتار مردم، از کلک بازی هاشون، اینجور چیزا همیشه دلخورم. فکر کنید که الان تعداد دانشجو جلوتون نشستن و شما کارتون تموم شده، میخواین برید راه دور، میخواین آخرین توصیه رو به اونا بکنید، بهشون چه توصیه میکنید؟ فقط کار کنن، چون کاری که روزنه‌های جدید رو باز میکنه. نشستن و فکر کردن و تو عالم تخیل راه درست کردن به جایی نمیرسه. میشه بگید بزرگترین آرزوتون الان چیه؟ من اونقدر آرزوی عجیب غریبی ندارم و اکثرا فکر میکنم به هر چی که خواستم رسیدم. فقط آرزوم یه نوع سلامتی و ادامه نقاشی.